آنچه گذشت. تو هم شنیدی؟ صدای در خونه بود. آره منم شنیدمش. کی میتونه باشه؟ آره یه پسر بچه بود. صورتش خیلی تو تاریکی معلوم نبود ولی چشای روشنی داشت و موهای نسبتاً کوتاه. همینطور جلوی خونه ما ایستاده بود و خیره به من نگاه میکرد. بعدش هم به سرعت دور شد. فکر کنم یکی از بچه‌های همسایه‌های محله باشه. خیلی خوشحالم دعوت ما رو پذیرفتید و امشب تشریف آوردید. شما هم باید پیتر باشید درسته؟ اسمتون رو وقتی دم در منزلتون بودم از زبون خواهرتون شنیدم. فقط خواهشی که ازت دارم اینه که عکس قابل خاصی از خود نشون نده، اوکی؟ حالا از پنجره خونه بچه‌ها نگاه کنی ببین چی می‌بینی. اوه خدای من نه، اون برگشته. آخه چطور ممکنه؟ اون خونه چندین بار با آب مقدس پاکسازی شده بود. خدای بزرگ خودت به این بچه‌ها رحم کن. عزیزم خواهش میکنم این موضوع فقط بین خودمون نمونه. امشب جوری وانمود کن که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده باشه. من سعی میکنم غیر مستقیم ذهنشون رو برای پذیرفتن این موضوع آماده کنم. اسمش به من. بعد چند دقیقه آقا خانم تامسون از پلا پایین اومدن و من و امیلی با تعجب بهشون نگاه کردیم. اوه بیادبی ما رو ببخشید. موضوعی بود که باید با خانمم در میون میذاشتم. ما رو ببخشید که معطلتون کردیم. همسرم یک دفعه یاد یه موضوعی افتادن که برای چند سال پیش بود و ما رو هم به نحوی درگیر خودش کرده بود. به هر حال پوزش ما رو بپذیرید. خواهش میکنم مشکل نیست. حتما مسئله مهمی بوده که آقای تامسون خواستن با همسرشون در میون بگذارن. اختیار این چه حرفیه؟ تا شما هم که میذاری من و امیلی هم کلی درباره خونه جدیدمون و خریدایی که باید بکنیم با هم صحبت کردیم. در این رابطه حتما به توصیه شما هم نیاز داریم. چرا که نه؟ خوشحال میشم بتونم در این مورد کمکتون کنم. تو شما گپتون رو مجددا شروع کنید، منم وسایل شام رو روی میز میچینم. اجازه بدید کمکتون کنم. نه عزیزم نیازی نیست، شما راحت باشید، زمان زیادی نمیبره. پیتر علت و واکنش من نسبت به چیزی که تعریف کردی برمیگرده به یک مشکل شخصی که برامون چند سال پیش اومده بود. منو ببخش که یک دفعه یاد اون موضوع افتادم. حتما باید با خانم در این باره صحبت میکردم. فقط میتونم بدونم ارتباطش با چیزی که من گفتم چی است؟ مگه پیتر چی گفت؟ نه چیز خاصی نگفت. فقط من یاد اون قضیه افتادم. ببینید بچه‌ها بذارید راحت براتون بگم. این محله بی‌نظیری از هر لحاظ که فکرشو بکنید. اما چند سال پیش بود که صاحبخونه قبلی شما که سابقا ساکن منزل شما هم بود در سرای زیادی برای همسایه‌ها درست کرده بود. بارها شاهد حضور مأمورین پلیس در منزل بودیم. همون کسی که ما ازش این خونه رو خریدیم و خارج زندگی میکنه؟ بله درسته، اما با شکایت تعدادی از همسایه اون خونه رو ترک کرد از اونجا رفت. نمیدونم الان خارج از کشور ساکن است یا نه، چون وکیل فروش گرفته بود. ما هم ازش اطلاعی دیگه نداریم. چرا مشکلش دقیقاً چی بود؟ ببین دچار اختلالات روانی بود. همش درباره توهماتش با همه صحبت می‌کرد. خلاصه خودش و همسرش درگیری‌های زیادی با هم داشتن. صدای داد و فریاد و جیغشون برای همسایه این محله مشکلاتی درست کرده بود. اسمشون خانواده اسمیت و آقاشون چند باری به جرم ضرب و شتم و همسرش بازداشت شده بود، چون باور داشت همسرش شیطان و قصد نابودی شده. این قضیه برمیگرده به 4 سال پیش. از اون زمان تا به الان 2-3 نفری توی خونه شما زندگی کردن و حتی یک بار هم همسایه مورد مشابهی رو گزارش نکردن. من حتی به خانواده اسمیت بارها پیشنهاد دادم که اگه ممکنه یک پرم که شده سراغ دوست قدیمی من پدر رودریگز برید. میدونید چرا؟ چون یه مورد فراعادی بود و ما می‌خواستیم این قضیه رو درستش کنیم. بارها دچار توهمات بصری می‌شدن که حتی روانشناس هم نتونسته بود درمانشون کنه. پس از نظر من آخرین گزینه ملاقات با پدر رودریگز در کلیسای امبرز در محل چارلز، اما متاسفانه به نصیحت من توجه نکردن و اوضاعشون از اونی که بود به مراتب بدتر شد. چقدر عجیب. شما از سرنوشتشون یا محل زندگی جدیدشون اطلاعی دارید؟ نه متاسفانه یه روز خیلی بیخبر از اون خونه اسباب کشی کردم و بدون اطلاع قبلی اونجا رو ترک کردم. حقیقتش من چیز بدی ازشون ندیدم. در نگاه اول خیلی آدمای آروم و بی‌آزاری بودن، ولی خب آدمیزاد دیگه گاهی شرایط اونجوری که انتظار داری پیش نمیره. شما چند سال ساکن این خونه هستید؟ الان 40 سالی میشه توی این محله زندگی می‌کنیم. ما مورد مشابهی به جز مورد خانواده اسمیت توی محله ندیدیم. لطفاً تشریف بیارید سر میز و از خودتون پذیرایی کنید. بله اگه اجازه بدید سر میز درباره‌اش صحبت می‌کنیم. استقبال می‌کنم. بفرمایید. خانم تامسون اون خیلی سنگینه. اجازه بدید کمکتون کنم. مرسی عزیزم، نزدیک بود از دستم بیفته. به موقع به دادم رسیدی. آقای تامسون میتونم بدونم شغل شما چیه؟ البته اگه جسارت نباشه. اختیار دارین. چه حرفیه؟ من فراموش کردم درباره شغل سابق خودم براتون بگم. در اصل من یه بازنشسته ارتش هستم. سالها به عنوان مهندس پرواز ارتش خدمت می‌کردم و همسرم اون خانه‌دار هستش. میتونم بدونم چرا تصمیم گرفتید صاحب فرزند نشید؟ البته اگه راحت نیستید میتونید پاسخ ندید. حقیقتش علاقه داشتیم اما بخت با ما یار نبود این موضوع رو هر دو پذیرفتیم. الان سال‌هاست با هم زندگی آروم و بدون دغدغه‌ای رو تجربه می‌کنیم. اگرم که واکنش من باعث تعجب شما شد بدونید که اون موضوع ذهنم به سال‌ها پیش بود. صحبت‌های ما 1-2 ساعتی طول کشید.
کلی سوال من و امیلی از آقای خانم تامسون پرسیدیم و اونا به سوال ما یک پس دیگه جواب دادن. خانم تامسون انواع غذا رو برام شب آماده کرد بود و برای ما هم سنگ تام گذاشت. بعد از نوشیدنی و کلی بگو بخند دیگه وقتش شده بود که اونجا رو به سمت خونه خودمون ترک کنیم. اگه اجازه بدید ما دیگه راه زحمت کنیم. حقیقتش کارهای ناتمام زیادمونه که باید انجام بدیم. در ضمن قرار امشب با امیلی یه فیلم خوب ببینیم، البته اگه هنوز هم امیلی رو حرفش مونده باشه. پیتر دیوونه فیلم و سینماست. از من قول گرفته امشب قبل خواب باهاش یه فیلم ببینم. در هر صورت خیلی ممنونم بابت پذیرایی بی‌نظیرتون. واقعا همه چی عالی بود. بعد اقرار کنم که قبلا هرگز همچین دستپخت رو تجربه نکرده بودم. اونقدر هم که تعریف کردید خوب نیست، ولی همسرم هم با شما هم نظره. اینطور نیست عزیزم؟ حتما که همینطوره بانو من، مثل همیشه خوشمزه و بی‌نظیر بود. پیتر و امیلی اینجا خونه خودتونه. هر زمان که دوست داشتید تشریف بیارید منزل ما. پردای شما مثل بچه‌های نداشته خودمون نمونیم. لطفاً تعارف نکنید. ضمن پیتر این شماره همون پدر روجیگرز هست که گفتم. مغز احتیاط به خودت داشته باش. اگه کسی بهش نیاز پیدا کرد اینو بهش بده. هر سوالی داشته باشید پدر روجیگر جوابش رو شما دریغ میکنه. اینم بگم که کلیسا هیچ هزینه‌ای بابت خدماتش از شما نخواهد گرفت و پدر برای رضای خدا مردم کمک میکنه. هر کمکی که فکرش رو بکنید، حتی کمک مالی. خیلی ممنون بابت راهنماییتون. اگه نیاز باشه چرا که نه، حتما این کارو میکنیم. بعد از ترک منزل خانم آقای تامسون از امیلی پرسیدم نظرت چیه؟ به نظر چجور همسایه‌ای هستن؟ به نظرم خانواده خیلی خوبی بودن. سعی کردن تا جای ممکن راهنمایی میکنن، هرچند که زمان همه چیز رو مشخص میکنه. ولی تو برداشت اول ازشون خوشم اومد. فقط تو چی به آقای تامسون گفتی که اونقدر جا خورد؟ چیز خاصی نبود، گویا صحبتمون اون رو یه دفعه دگرگون کرد، انگار یاد یه اتفاقی افتاد. بی خیال، فعلا شب اول اقامتمون رو کلی باهاشون در ارتباط قایم بود، ازشون سوال میپرسیم. نمیدونم چرا صحبتش منو کمی تو فکر برد. به گمانم دلش می‌خواست یه چیزی رو بگه، ولی خانم تامسون سعی می‌کرد موضوع رو عوض کنه. امیلی ذهنتو درگیرش نکن. حتما یه سری مشکلات رو روانی داشته و به هر حال صاحب این خونه دیگه اونجا نیست و فعلا هم قرار نیست باهاش ارتباطی داشته باشیم. درب خونه رو باز کردم و گوشی و کلید روی میز گذاشتم و امیلی از پله به سمت اتاقش بالا رفت. بعد چراغای داخل پذیرایی روشن کردم و پرده رو کشیدم و باز دوباره همسایه روبروی دیدم که داشت به ما نگاه می‌کرد. پنجره اتاقش رو بس و رفت. اهمیتی ندادم. به سمت آشپزخونه رفتم تا کمی قهوه بر تماشای فیلم آماده کنم. امیلی هم پله‌ها رو پایین اومد و رفت دوشی بگیره. ساعت تقریباً 11 شب شده بود و سینی قهوه رو روی میز پذیرایی گذاشتم و فلش مموری فیلم رو به تلویزیون بس کردم و تا امیلی بالا از همون برگرده فیلم رو آماده کردم و بعدم نشستم روی مبل با گوشیم کمی برفتم. چند دقیقه بعد امیلی دوباره به اتاقش رفت. وقتی برگشت تماشای فیلم با هم شروع کردیم. پیتر نمیخوام حواستو از فیلم پرت کنم، فقط یه سوالی دارم. چرا باید آقای تامسون قضیه صاحب خونه قبلی رو با این جزئیات برامون تعریف کنه و صحبت از ملاقات ما با پدر روحانی کنه؟ هرچی سعی میکنم ادامه فیلم رو ببینم حواسم به این موضوع معطوف میشه. ببین امیلی، چند دقیقه پیش هم درباره همین حرفا با هم کلی صحبت کردیم. این مسئله اصلا ما ارتباطی نداره. آخه چرا باید ذهنمون درگیر همچین چیزی بکنیم؟ خب میگی الان چیکار کنیم امیلی؟ بریم دنبال یه خونه دیگه بگردیم چون توی این خونه صاحب قبلیش توهم داشته؟ ببین امیلی، ما دیگه اینجا اومد از رو انتخاب خودمون هم نبود. خودت شاید دیگه حداقل 6 ماه میشه داریم به هر بنگاهی سعی می‌زنیم و هر آگهی رو می‌خونیم بلکه بشه جای خوبی رو گیر آورد. نتیجهش چی بود؟ خواهر عزیزم میدونی که ما پول زیادی برام باقی نمونده. هر چه داشتیم دادیم به طلبکارای پدر. الان اگه این خونه رو دست بدیم مجبور این پایین شهر زندگی کنیم، اونم با کلی فاصله از محل کار خودم و خودت. تازه اونم خدا میدونه چقدر قدیمی باشه و داغون. چه بخوایم چه نخوایم این آخرین شانسمونه. نباید اینو دست بدیم. آخه پیتر خودت خوب میدونی اگه چیزی که امشب برام اتفاق افتاد خدای نکرده نشانه بازگشت دوباره بیماریم باشه وضعیت خوبی اینجا نخواهیم داشت. آره منم امشب بهش فکر کردم. اتفاقا ذهن منم درگیر موضوع شده. ازت خواهش میکنم بیا تمرکزمون رو الان بذاریم روی فیلم و به چیز دیگه فکر نکنیم، اوکی؟ ببین هرچی بیشتر بهش فکر کنی انرژی منفی بیشتری جذب خود میکنی. خب تکلیف اون پسر بچه که دیدم چی میشه؟ در حال جواب دادن به سوال امیلی بودم که ناگهان در حین صحبتمون برق خونه رفت و امیلی از ترس محکم منو بغل کرد. پیتر چی شد؟ چرا برق رفت یهو؟ خدای من آخه وسط صحبت ما درباره اتفاق امشب امیلی خودتو کنترل کن، برق رفت، زلزله که نیومده. الانم ردیفش میکنم، نگران نباش. بذار نگاه اطراف بندازم ببینم داستان چیه. اوکی یه لحظه وایسا چراغ گوشم روشن کنم ببینم قضیه چیه. برق خونه ما رفته یا همسایه‌ها برقشون رفته؟ نه فقط خونه ماست. چه عجیب. پیتر لطفا ازم دور نشو، من خیلی میترسم. نترس عزیزم، تاریکی فقط نبود روشنایی، یه چیز دیگه نیست. برام خیلی جالبه همه همسایه‌ها برق دارن به جز ما. بذار ببینم جعبه فیوز کجا بود. اوه خدای من. چی شده؟ هیچ، باید برم زیر زمین. یادم افتاد روشنده گفته بود فیوز انتهای زیر زمینه. حالا چه جوری در فلز زیر زمین رو باز کنم؟ یه لطفی کن و چراغ گوشی روشن کن و پنجره‌ام باز بذار برای اینکه نترسید. دم پنجره وایسا و من صحبت کن اوکی تا من برم برق بس کنم. احتمالاً چون این خونه کم قدیمیه بار آمپر زیاد بوده روی فیوزا باعث شده فیوز بپره. کافی برم یه نگاهی بهش بندازم. اوکی میشه، نگران نباش.
چاره چیه؟ میخوای منم باد بیام؟ اینطوری بهتر نیست؟ عزیزم اون پایین که از اینجا ترسناک‌تره، بهتر در پنجره شما صحبت کنی یا نترسی. نگران هیچی نباش، اوکی؟ باشه پیتر، فقط زود برگرد. وارد حیاط پشتی منزل شدم و خودم به درب فلزی روی زمین رسوندم. بعد چند کلیدی که امتحان کردم یکیشون قفل در فلزی رو بالاخره باز کرد و با نور گوشی توی دستم میتونستم تا حدی مسیر رو ببینم و پیش برم. در طول مسیر سعی کردم تمام کلیدهای برقی که تو راه میبینم با دستم روشن کنم که تو مسیر برگشت فضا تاریک نباشه. یکی دو بار مسیر رو اشتباه رفتم ولی در نهایت خودم به راهروی باریکی که به سمت جبهه فیوزا من هدایت میکرد رسوندم. همین که اومدم نور گوشی رو به سمت جبهه فیوزا بگیرم، صدای افتادن وسیله داخل زیرزمین نظرم به خودش جلب کرد. به خودم گفتم ممکن در اثر افتادن وسیله از روی وسیله دیگه باشه، پس به راهم ادامه دادم و خودم به جبهه فیوزا رسوندم. یه حس عجیبی داشتم، نمیدونم چی بود ولی یه حسی بهم میگفت که کسی دیگه تو زیرزمینه، منم اونجا نیستم. با این وجود سعی کردم ذهنم به هدفی داشتم متمرکز بشم، بهش فکر نکنم تا اینکه احساس کردم کسی دستش به دستم خورد. خیلی جا خوردم، باورم نمیشد همچین اتفاقی افتاده باشه. به سرعت به اطرافم برگشتم اما چیزی اطرافم نبود. چندین بار چراغ گوشیم رو جهت‌های مختلف چرخ کردم اما بازم چیزی ندیدم. آخه یعنی چی؟ من مطمئنم کسی بود، کسی دستش رو من زد. خدای من، یعنی من هم دارم دچار توهمات میشم. به صورت به سمت جبهه فیوزا رفتم و اهرمون رو سر جاش برگردوندم. همه جا روشن شد اما تنها کسی توی زمین بود خودم بودم و هیچ کسی دیگه اونجا نبود. همه جا رو چک کردم، باز هم مطمئن شدم که فقط خودم اونجام. شاید چیزی که دستم لمس کرده بود اون تنهایی بود که روی دیوار آویزون شده بود. روبروی قفسه‌های میز بود، وسایلی که روش رها شده بود و یه جعبه‌ای که در انتهای سمت راستش قرار داشت نظرم رو بی‌دلیل به خودش جلب کرد. توش یک نگاهی انداختم اما جز یک سری کتاب چیز خاصی درونش ندیدم تا اینکه چند ورق قدیمی کاغذ رو لابلای یکی از کتابا پیدا کردم. روی اون برگه‌های قدیمی اشکال عجیب همراه با خط و خطوطی ناآشنا دیده می‌شد. یک جورایی انگار نوشته‌های باستانی بودن. همه چی اوکیه پیتر؟ برق بس شد، نمیخوای بیای بالا؟ چرا یه چند لحظه دیگه میام بالا، نگران نباش. باشه منتظرتم، زودتر بیا. چند لحظه بعد چراغ‌ها رو خاموش کردم و کتاب و کاغذهای درونش رو به خودم بالا بردم. چقدر سریع اوکیش کردی؟ فکر می‌کردم بیشتر از اینا زمان ببره. آره تقریبا می‌دونستم چطور مسیر رو پیدا کنم. خدا رو شکر اوکی شد. این چیه به خودت آوردی؟ نمیدونم چرا نظرم به خودت شک کرد. یه کتاب قدیمی که چند تا برگه داشت روش داره. دوست داشتم مطالعه‌اش کنم. برای همین آوردمش بالا. اما آن از دست تو پیتر. شاید صاحبش راضی نباشه تو اونو برداشتی بخونی. مگه فروشنده نگفته به وسایلی که مال خودتون نیست به هیچ وجه دست نزنید؟ حرف درسته. اگه چیز خصوصی توش باشه نمیخونمش. فقط دوست داشتم بدونم این چه کتابیه. ببین من خیلی خوابم گرفته. اگه ممکنه بقیه فیلم رو بعداً ببینیم لطفاً. منم موافقم. دیگه دیر وقته. بهتر بریم یکم استراحت کنیم. اوکی پیتر، مرسی که برق بس کردی. من میرم بخوابم. تو کاری به من نداری؟ نه، فقط قبل اینکه بری بخوابی ازت یه خواهشی میخوام بکنم. اینه که به چیزایی که گفتی فکر نکنی. قبلا هم گفتم، الانم باز میگم. هر اتفاقی بیفته من کنارتم. ترس نداشته باش، اوکی؟ حتی اگه مشکلات قبل بازم برگشت، فقط به خود بگو این توهمات ذهنمه و واقعیت نداره، اوکی؟ باشه، شبت بخیر. به سمت آشپزخونه رفتم، یه لیوان آب خوردم و بعد وارد اتاقم شدم. پرده پنجره رو کشیدم که نور کمتر از بیرون وارد اتاقم بشه. انقدر خسته بودم که همینجوری با لباسای بیرون روی تختم دراز کشیدم، پلکامو بستم و شدت خستگی به خواب فرو رفتم. خدای من چقدر خستم. باید چشمو ببندم و تمرکز کنم، به چیزای خوب فکر کنم. آهای کسی اینجا؟ صدا چی بود؟ وای خدای من، این صدا از زیر تخت میاد. خدا یعنی کی زیر تختمه؟ بذار ببینم. نه زیر تخت خالیه، اونجا کسی نیست. یا خدا تو کی هستی؟ اینجا تو خونه ما چی کار میکنی؟ پیتر صدامو میشنوی؟ زود بیا اینجا، کسی اومده تو اتاقم. امیلی چی شده دوباره؟